خب درس جدید خود را آغاز میکنیم. فرمولا را کار میکنیم و بعضی آپریترز یعنی بیسیکس آپریشنز برش میگه، از او استفاده میکنیم. خب اینجا میبینیم یا کلش یعنی کارهای ریاضی است، مثال جمع است، منفی است، ضرب است، تقسیم است و بتوان. درسته؟ خب اینجا اگر ما بخوایم با آسانی میتونیم مثال اولا مساوی میتم و ای را با این مثال ما میخوایم جمع بکنیم. خب اول میایم انتخابش میکنم، درسته، شفت میگیریم و باز علامه جمع میزنم، درسته، و باز 4 و انتر میکنم. میبینیم 3 جمع 4 7 میشد. خب و همچنان میتونیم که خودم امام نوشته کنیم، مثال مساوی 4 منفی 3 1. درسته؟ خب نیمی طریقه را کلش همون میتونیم، مثال ضرب همون اگر بخواین میتونین کرده، تنها همون پروسه را پیش میبرین. خب اینجا شما این علامه تقسیم از تقسیم همون میشه، مثال 3 تقسیم 4 میشه 0.75 و اگر بخوایم مثال با توان بکنیم مساوی 4 با توان شفت 6 که بزنیم با توانی علامه توان است در اکسل. سل بعدی را انتخاب میکنیم و انتر 64. خب اگر من اینجا را اگر این را تغییر هم بتم، مثالی را من 2 بکنم، درسته، میبینید را تغییر میخورد. مگمونای تغییر اینا را که مثال مسئله انتخاب کردیم این تغییر میخوره، این با حالت خود میمانه چون ما خودم نوشته کردیم و چون این با خودم نوشته کردیم یعنی سله برش انتخاب نکردیم. این هم که از اینجا تغییر میخوره چون سله ها را انتخاب کردیم. همچنان یکی از این تغییر نمیخوره چون ما برش یعنی نوشته کردیم خودم و که 3 تقسیم 4 و این هم تغییر میخوره. درسته؟ خب مثال ما اینجا ببینیم، خب این با حالت خود میمانه. ببینیم مثال ما این را 5 بتم تر، میبینیم تنها اونای تغییر میخوره کدامش که ما سلک انتخاب کردیم. خب بخش بعدیش فرمولا است. فرمولا ما هم میتونیم یعنی از فرمول ما تنها هم میتونیم که ریاضی را داشت استفاده بکنیم، هم میتونیم که دیتای لوک اپ یعنی پشت دیتا بگردیم مورد پیدا کرده، همون تاریخ و وقت همون میتونیم آورده. خب فرمول خودش خیلی به شکل عاده است. همیشه که شما محاسبه چیزی میکنین اولا باید مساوی باشد، درست؟ بعدا SUM یعنی سم باید نوشته شود، درسته؟ اینجا هم شما دبل کلیک کرده میتونین که قوس باشه و یا هم اگر SUM نوشته کردین خودتون قوس باز بکنین، درسته؟ ما میخوایم که اینی بخش را تمامش باید جمع بکنم. خب پس قوس خود بستم میکنم و اینتر میزنم. توتالی اینی بخش که از 33 میشد، درسته؟ خب هم میتوانیم که این کار را از طریق استیتس بار در اینجا که است فرمولز و در اینجا بیایم اولی سر اوتو سب کلیک بکنم. میبینید شما جا با ما مورنجی شد و ما تعیین میکنه خودش، یعنی آسان تر میسازه برای ما دیگه. همه اینجا میزنیم 48 یعنی توتال از 33 میشه، توتال از 48 میشه. خب ارمه اینجا دیتارم تغییر بده، مثال اینجا ما 9 بیارم، ببینیم دیتا تغییر خود، درسته؟ خب این بود سم. و دیگر کاری که میتونیم کردن ما از کاونت، یعنی میتونیم که اگر دیتای ما زیاد باشه و ما نفهمیم که چقدر است، میتونیم که دیتای خود را بسته سلکت بسازیم. اولا میریم علامه ایکوال میزنیم، مساوی بعد از کاونت نوشته میکنیم، درسته، قوس بسته ویلیو را انتخاب میکنیم، درسته، مثالی ویلیو قوس بسته و انتر 14 یعنی کلش با ما جمع میکنه که تمامی ویلیو چقدر است. همچنین این کار را میتونین شما که مثال میدیتور رو سلکت بسازین و در بخش پایین که بیاین اینجا اما میتونین دیده. ما براتون یک کمی زوم بسازم این قسمت. اینجا ببینین شما اوریج است، اوریجش هم میکشه، کاونت است، سم است. میبینین اینجا در استیتس بار همه چیز است. ما اگم شما تنها سلکت میسازین رنگتان را،
خب همچنان میتونید مثال اگر این قسمت شما جمعش با شکل ساده تر و آسان همون میتونید، فقط نیاز است که از شورتکت استفاده بکنید و شورتکت که است دکمه Alt در کیبورد و امی علامه مثبت یا مساوی را که از او را میزنید. درسته؟ و ما جای خودشون سلکت میسازه و یا هم اگر نیاز باشه خودتون سلکت بکنید، اگر اینطور بزنید دیتا را کلشون جمع براتون میکشد. خب اگر ما اینجا یک عددی داشته باشیم مثال 100 و من بخوایم اگر را جمع بکنم و این 100 هم همون مراجعه شد، خب ما این را میتونم با شکل های گوناگون، خب دو شکلی که فعلا نیاز است. خب اینجا ما میایم مثال ایکوال میزنم مساوی، درسته؟ سم نوشته میکنم قوس باز، این را ما سلکت میسازم، درسته؟ کاما براش میتم که یعنی یک عدد دیگه براش یعنی اضافه میکنم و این بار من نوشته میکنم 100، درسته؟ قوس بسته و انتر میزنم. جواب کلش با ما کشید و جمع 100 کرده. اول اینا رو با هم کلش جمع کرده که چقدر میشه 96، بعد جمعش 100 کرده که 196 میشه. خب همچنان میتونیم مثال من اینجا 100 دارم این را هم. خب بعد میایم ایکوال میزنم سم، درسته؟ دیتا خود انتخاب میکنم تا کدام قسمت باشه، پس یک کاما میزنم، سل بعدی خود انتخاب میکنم، قوس بسته میکنم، انتر، میبینین امو 196. خب این یکی از اگر احیانا من نیاز داشته باشم که 100 رو تغییر بدم میتونم مثال ما اگر 90 بدم، درسته؟ و تغییر میخوره. خب ما اگر در اینجا میخوایم اگر 100 رو تغییر بدم، اولا که سر سل کلیک کرده و در قسمت فرمولا بار که است در اینجا میتونم تغییر داده، درسته؟ مثال ما در اینجا تنابرش 90 نوشته میکنم، اوکی است. خب این ما اینطور میزنم 96 186 و همچنان میتونم که سر سل دبل کلیک بکنم و در قسمت که هست پورتانو ما آپدیت بسازم. درست شد؟ خب این بود طریقه آسان هم شورتکت و هم میتونیم که ما با سم دیگر کارهای را هم کردم میتونستم. خب دیگه کار را که کردم میتونیم در اکسل ما میتونیم که اوریج اینا رو پیدا کنیم. مثال از این قسمت هم اوریجش ببینیم که چند است. هم کار اولی خود میکنیم ایکوال میزنیم، اوریج نوشتن میکنیم، درسته؟ قوس باز دیتا را سلکت میسازیم، قوس بسته انتر، اوریجش با ما کشید 9 چنین، درست؟ و همچنان میتونیم که این را سلکت بسازیم، اینجا همون براتون میشون اوریج. خب دیگر که اصلا ما میتونیم مثال مورد و میدانش رو همون بکشیم. خب مثال من میایم اول موردش هم میکشم، درسته؟ ایکوال میزنم مورد دارت سینگل ایده انتخاب میکنم، درسته؟ و مثال ایر دو دیتا را سلکت میسازم، قوس بسته اگر انتر بزنم موردش هم میکشد با ما، یعنی عددی که سیمیلر است او را با ما میکشد. خب اگر ای بود مود دار سینگل یعنی سیمیلرش برای ما میکشه و همچنان میتونم که دیگهش که اصلا میدن هستم میدن سوری ببخشن میدین دیتا را سلکت میسازیم، قوس بسته انتر، میدینش همون که یعنی اوسطش برای ما میکشد از این قسمت. خب همچنان میتوانیم که عدد خرد یا بزرگ را هم در اینجا معلوم کرده. ایکوال میزنیم، مثال مکس نوشته میکنیم، مکس ممونه است که یعنی عدد مکسیمم تا بر ما بکش سلکت میسازیم، سوری قوس باز این را سلکت بسازیم، درسته؟ قوس بسته انتر، عدد بزرگ با ما کشید 48. و همچنان میتونیم عدد کوچکتر من یعنی مینیمم یا سمالست نمبر قوس باز عدد سلکت میسازیم، قوس بسته انتر، از هم عدد کوچکتر که بود او را برای ما کشیده. خب همچنان میتونم این خب فرمولای ماتماتیکلز بود و همچنان ما میتونم که مثال تاریخ و ساعت هم استفاده کرده. خب ما اگر بخوایم که مثال تاریخ بیارم، مثال تاریخ تودی را میتونم ایکوال بزنم علامه مساوی و تودی نوشته کنم، درسته؟ قوس باز بسته و انتر، تاریخ امروزی را بر من کشید، یعنی تاریخ امروزی که ارزش کمتر است امور میکشد.
میبینیم مثال در اینجا تاریخ امروزی من این است، ایرا هم اینجا کشیده است. خب و اگر بخوایم که ساعت بکشد باز همون مثال ایکوال میزنیم ناو قوس باز بسته انتر، یا با شمول چیام کشید برای ما تاریخ همون. درسته؟ خب همچنان میتوانیم که از این شورتکت های استفاده بکنیم. مثال ما تاریخ امروزی اگر کار داشته باشم شکل شده کنترل میگیرم و دکمه دو نقطه سر به سر که است ایره میزنم، تاریخ امروزی رو برام کشید. درسته؟ همچنان میتوانم مثال اگر ساعت فعلی آهار را بکشم کنترل میگیرم و امرا شفت بازم اون نقطه دو سر به سر و ما ساعت فعلا کشید. این شورتکتشون بود. خب ما همچنان میتونیم که با دیتای خود همون اینتراکتیو باشیم. خب ما اگر بخوایم مثلا اینجا فرست نیم و لاست نیم است، اگر اینا رو ما در اکسل بخوایم با طریق آسان میتونیم مثلا ما ایکوال میزنم اولی سر انتخاب میکنم، بعدش شفت و هفت میزنم یعنی علامه ان بیاید. درسته؟ بعدش سر دوم انتخاب میکنم و اینتر میزنم. میبینین امون نام بر ما اینجا آورد. خب میبینیم ما میگم اسپیس نداره. اگر ما اسپیس همون نیاز داشته باشم میتونم که یک استرینگ اتونو در اینجا اضافه بکنم. این که زدم دبل کوتیشن میتم دوبار بعدنشان باز این میتم و در وسط دبل کوتیشن یک دونه اسپیس دادم میتم. درسته؟ اسپیس که هر چیزی که بخواین دادم میتونم. درسته؟ این اینتر میزنید ولی آمدن دیتا. خب میرم ما کپی بسازم تا پایین که دیتا ما را درست تر میارد. یعنی اما کاندیشن اپراتوری از طریق ان ما هم استفاده کردیم که از طریق ان ما میتونیم که حتی دو دانه سیلا با هم کمباین بسازیم، یعنی یک جای بسازیم. خب فرمول دیگه ما که است در مایکروسافت اکسل و فرمول دیگه ما که است ویو لوکاپ است. ویو لوکاپ ای است که اگر مثال اینجا نام که مثال اگر اینجا کال شود، مثال اگر بیف بیای باید نرخش همون اینجا بیاید. خب از این طریق ما میتونیم از فرمول وی لوکاپ استفاده بکنیم. خب میایم اول ایکوال میزنیم وی لوک اپ نوشتم بگیریم. درست؟ قوس باز قوسی که باز کردیم اول وی لوک اپ مثال باید کجام جای دیتای با که باشه مو یعنی میچ باشه ما برش میگیم مثال اینیسل. درسته؟ خب کاما براش میتونم بعدنش رنج برش انتخاب میکنم مثال اردو دوباره کاما میتم. درسته؟ بعضو کالم اندکس نم که است اینجا ببینید این اندکس اولی است، این اندکس دومی است. خب اندکس اولی خود نام شد، در اندکس اولی ما کار نداریم مگه ما در سل دومی فرمول خود نوشته که در هستیم. از خود ما برش میگیم که اندکس دومی دور نوشتم میکنیم. درست است؟ بعدش کاما میتیم، در کاما که است اینجا با ما true و false گفته. اینجا نوشته که مثال true معنیش این است که approximate max number، یعنی اگر مثال مشابه همون باشه نزدیک هم باشه او را همون با ما پرینت میکنه. ما برش میگیم نه باید exactly باشه. مثال اگر اینجا بیف بیاید چیزی که در روبرو کالمش باید امو پرینت شود. از این خاطر باید ما اینجا false باید انتخاب بکنیم. اما خود ما همون اینجا نوشته میتونیم کرده و اینجا با false دبل کلیک میکنیم. درسته؟ قوس بسته میکنیم و انتر میزنیم. خب اینجا فعلا ان است چون اینجا نیم در اینجا نیست. خب ایره ما میایم در نیم کلیک میسازم و نوشته میکنیم مثال بیف. درسته؟ ببینید قیمت بیف 50 است، اینجا همون برای ما 50 کشید. خب اگر ما فش نوشته کنیم اینجا ببینید فش 80 کل دیتای ما را میبینه خودش میخوانه اونجا، پس نرخش همون میکشه در کالم بیشترش که همین چیزی که هست اون رو همون با ما میکشه. این فرمول وی لوک اپ بود. یک بار بازم براتون تشریح کنم. اولا ایکوال میایم وی لوک اپ، اولا لوک اپ ویلیو مثال در کدام جای باید ویلیو را ببینه، مثال از قسمت ویلیو ببینه. دوم باید رنج انتخاب شوه، اندکس انتخاب شوه و true false.